سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگه دارید من رو میبینید از علاقه‌مندان به شعر هستید. پس میریم دیوان حافظ رو پی بگیریم با غزل 15. خب من خودم انقدر ذوق دارم که این غزل رو براتون بخونم که حد و حصر نداره. امیدوارم که لذت ببرید. قطعا میدونم که از این پست لذت خواهید برد. غزل بسیار غزل معروفی است، بسیار معروفه و بسیار هم زیبا سروده شده. یعنی واقعا حافظ هنرمندانه سرودتش از کسی غیر از حافظ بر نمیاد این مدلی غزل گفتن و مجموعه ای از حس‌های مختلف رو در بر میگیره. یعنی شما چندین حس رو باهاش مواجه میشید موقع خوندن این غزل که حالا به تفسیرش که برسیم حتما عرض میکنم خدمتتون. بریم بدون فوت وقت بخونیمش، اول لذت ببریم. در غزل 15 دیوان حافظ میگه: ای شاهد قدسی که کشد بند نقابت، وی مرغ بهشتی که دهد دانه و آبت. خوابم بشد از دیده در این فکر جگرسوز، کاغوش که شد منزل آسایش و خوابت. درویش نمی پرسی و ترسم که نباشد اندیشه آمرزش و پروای ثوابت. راه دل عشاق زدان چشم خماری، پیداست از این شیوه که مست است شرابت. تیری که زدی بر دلم از غمزه خطا رفت، تا باز چه اندیشه کند رای ثوابت. هر ناله و فریاد که کردم نشنیدی، پیداست نگارا که بلند است جنابت. دور است سر آب از این بادیه هشدار، تا غول بیابان نفریبد به سرابت. تا در ره پیری به چه آیین روی ای دل، باری به غلط صرف شد ایام شبابت. ای قصر دل افروز که منزلگه انسی، یارب مکناد آفت ایام خرابت. حافظ نه غلامی است که از خواجه گریزد، صلحی کن و بازآ که خرابم ز عتابت. استثنائیه. بریم برگردیم تفسیرش کنیم، قطعا لذت میبرید. خب همونطور که گفتم غزلی که براتون خوندم حاوی یک مجموعه از احساسات مختلفه. چندین حس رو درش درک میکنید. اگه دقیق بهش توجه بکنید زمانی که تفسیر میکنم، درش ترس رو میبینید، گهگداری خشم رو میبینید، دلتنگی شدید میبینید، عشق میبینید، استیصال و ناتوانی میبینید و آدمی رو میبینید که وانمود میکنه شکست، عاشقی که شکست خورده و میدونه ولی وانمود میکنه که اینطور نیست، هنوز سر پا هم، و گهگداری شیطنت هم میبینید. بریم تفسیرش بکنیم. در بیت اول میگه شاهد قدسی که کشد بند نقابت، وی مرغ بهشتی که دهد دانه و آبت. از این کلمه قدسی مجدداً دست از عزیزانی که علاقه‌مندن به اینکه همه چیز رو عارفانه تفسیر بکنن استفاده کردن برای اینکه این غزل رو عارفانه تفسیر بکنن، در صورتی که اصلا در ابیات بعدی چیزایی مطرح میکنه که دیگه عقل سلیم متوجه این موضوع میشه که اینگونه نیست. خیر، این غزل یک غزل عاشقانه در رابطه با یک معشوق زمینی هست، یک معشوقه زمینی. بنابراین دیدم این تفسیرها رو هم خوندم که ممکنه در رابطه با، یعنی این شعر رو در رابطه با شاه شجاع یا تورانشاه سروده باشه، در صورتی که این گونه هم نیست. غزل خیلی واضحه، خیلی واضحه. یک تک بیت داره در انتهای ابیات که اگر مستقل از این غزل سروده شده بود، یعنی بیرون از این غزل بود، فقط یک تک بیت بود، میتونستید معنای عارفانه قشنگی ازش در بیارید. اما وقتی در قالب این غزل گنجونده شده و در این مجموعه اومده، مسلماً پس اون هم اشاره به معشوق زمینی داره. شاهد به دلبر میگن، به دلستان. یه مقداری با معنی شاهد با معشوق یه مقداری متفاوت هست. شاهد به کسی میگن که دلربایی میکنه و دلبره، دلستانه. اما معشوق صرفا نه، دل رو اسیر کرده و تمام شده. مقوله اینه که وقتی از لفظ شاهد استفاده میکنه میتونه این رو هم به معشوقه نسبت بده، معشوقی که هنوز دلربایی داره، چون معنای اصیل شاهد
دلستان و دلبره، کسی که دلربایی میکنه. قدسی به معنای پاک و مقدس بدون آلایش هست. این که حتما قدسیه منظورش این نیست که ربطش بدیم به مذهب یا به عرفان، صرفاً پاک و بی آلایش، یعنی خالص، این عشق رو در او خالص میبینه، او رو خالص و پر از عشق میبینه، پر از دلربایی میبینه. بند نقاب، این اشاره هنوز هم هست در مناطق مرزی ایران، هست این موضوع که خانوم ها در فرهنگشون هست که برقع میذارن روی صورتشون، یک حجابیه که روی صورت هم قرار میدن و این باعث میشه که برای این کار رو میکنن که نامحرم این صورت رو نبینه. حالا بریم جلوتر جذابتر هم میشه. و مرغ بهشتی هم که استعاره از همون محبوبش، از همون شاهد، از همون دلبر دلستانش هست که انقدر دیگه زیباست که عین پریه های بهشتی بوده. داره میگه ای شاهد قدسی که کشد بند نقابت، وی مرغ بهشتی که دهد دانه و آبت. میگه ای محبوب من، ای زیبا روی من، ای پری چهره من، تو پیش کی، کجایی؟ کی داره بند نقاب تو رو وا میکنه؟ این هم استیصال داره درش، عرض کردم، هم وهم و ترس داره اصلا که تو نزدیکی کی شدی؟ مگه این برقه، این نقابی که روی صورت میزنین مینداختین، مگه این برای این نیست که نامحرم تو رو نبینه؟ پیش کی به این درگاه تو رسیده، به اون نقطه رسیده که میتونه بند نقاب تو باز بکنه؟ کی این سعادت رو پیدا کرده؟ به کی این سعادت رو دادی که اینقدر به تو نزدیک بشه بند نقابت رو باز بکنه؟ و این مرغ بهشتی که دهد دانه و آبت. دانه و آب دادن یعنی خدمت گذاری کردن. میگه تو مثل مرغان بهشتی زیبا هستی. کی این افتخار رو پیدا کرده که به تو خدمت گذاری بکنه، به تو آب و غذا برسونه، اصلا در خدمتت و در جوارت باشه؟ این کی هستش؟ این یک بیتی من از وحشی بافقی براتون میخونم. یه غزلی رو وحشی بافقی در همین رابطه گفته. این معنا رو خیلی سلیس‌تر و جذابتر هم حتی منتقل کرده. یعنی اصلا 4 ستون بدن آدم میلرزه این غزل وحشی بافقی رو میخونه و حتما یه روز براتون میخونمش، که میگه همخواب رقیبانی و من تاب ندارم، بیتابم و از قصه این خواب ندارم، ساقی می صافی به حریفان دگرده، من دردکشم ذوق می ناب ندارم. اصلا استثنایی، حتما یه روز به اون میرسیم و اینو براتون مطرح میکنم. خود حافظ هم در رابطه با این که محبوبش و معشوقش در اختیار کسی دیگری است و کسی در اون نزدیکی، رقیبی به نزدیکی او رسیده، جای دیگه میگه یا ربان شاه وش ماه رخ زهره جبین، در یکتای که و گوهر یک دانه کیست؟ یعنی سوال شده براش که تو کجایی که این دسترسی تا اینجا بهت پیدا کردن. در بیت دوم حس نگرانی رو میبینید. میگه خوابم بشد از دیده در این فکر جگرسوز، کاغوش که شد منزل آسایش و خوابت. خوابم بشد یعنی خواب از دیدگان من رفت، یعنی دیگه نمیتونم بخوابم. این شدن به معنای رفتنه. در قدیم هم میخواستم وقتی بگن کسی رفت میگفتن فلانی بشد، یعنی رفت. میگه خوابم بشد از دیده در این فکر جگرسوز. این فکر، این چیزی که توی مصرع دوم میگه اینقدر جگرسوز و ناراحت کننده و مضطرب کننده است که خواب از چشم من رو بوده. که حالا اون فکر کیه، چیه؟ که آغوشه که شد منزل آسایش و خوابت. این دیگه خیلی واضحه، برای همین عرض کردم. اون دست از عزیزانی که میگن برای شاه شجاع سروده شده این شعر، یا برای تورانشاه سروده، یا اصلا عارفانه، این مفاهیم کاملا یه مفاهیم عاشقانه زمینی خیلی واضح هست. یعنی دیگه باید آدم خودشو بزنه به کج فهمی که مدل دیگری تفسیر بکنه. داره میگه از فکر و این اندیشه آزاردهنده و جگرسوز خواب از چشم من گرفته. همش تو این نگرانی هم که کی تو رو داره نوازش میکنه؟ آغوش کی باعث شده که تو به آرامشی برسی که در اون آغوش به خواب بری؟ آغوش کی شد منزل آسایش و خوابت. و بعد این نشون میده که چقدر متضاده. میگه تو به نقطه رسیدی که آغوش کسی منزلگاه آسایش و خواب تو شده، ولی این فکر به این اتفاق اصلا خواب از چشم من رو بوده.
جای دیگه میگه حالیا خانه برانداز دل و دین من است، تا در آغوش که میخسبد و در خانه کیست. بیت سوم که حافظ اوج نبوغش رو در سرودن غزل به شما نشون میده و اصلا بهتون میگه که چرا حافظه و در قله غزل قرار داره. حقیقتا کسی نمیتونه این شکلی غزل بگه. میگه درویش نمیپرسی و ترسم که نباشد، اندیشه آمرزش و پروای ثوابت. استثنایی است. درویش خودش رو داره میگه، نه برای اینکه درویش مسلکه ها، برای اینکه نشون میده با این کلمه که من مثل یک درویش بی‌نوای گوشه افتادم. عملاً داره بهتون نشون میده با بیان این کلمه که معشوق داره بهش ظلم میکنه و بی‌توجهی داره میکنه بهش. و خب از اونجایی که درویش یک در حقیقت حس مثبتی رو هم به شما منتقل میکنه، از این جهت که داره میگه من عاشقم، خلوص دارم نسبت به اون، عشق خالص دارم، ولی او به من داره بی‌توجهی میکنه، بنابراین من یک درویش طور یه گوشه افتادم. پروا به معنای ترس هست، به معنای میل و رغبت هم جاهایی به کار میره، ممکنه ببینید در ابیاتی اینجا معنی ترس هست. و ثواب هم که در مصرع دوم میبینید نوشته پروای ثوابت. ثواب وقتی با سه نقطه نوشته میشه به معنای پاداش و مزد یک عمل نیکو هست. به عنوان مثال شما محبتی میکنید، نیکویی میکنید، به کسی احسان میکنید، کمک میکنید، این بازگشت این عمل مثبت اسمش ثواب هست. و این منفی هم داره این کلمه، یعنی بازگشت یک عمل منفی هم یک کلمه داره به معنای عقاب. عین عقاب نوشته میشه ولی با کسره، برای اینکه توی دایره لغاتمون بگنجه. حالا معنی این بیت چی هست؟ داره میگه درویش نمیپرسی و ترسم که نباشد، اندیشه آمرزش و پروای ثواب. قشنگ داره هم مظلوم نمایی میکنه هم شیطنت میکنه. میگه از حال من درویش که عاشق تو هم اصلا جویا نمیشی، حال منو نمیپرسی، دلجویی نمیکنی. حالا من عاشق تو هم، تو رو معشوق خودم میدونم، تو اینجوری نمیدونی، باش، عیبی نداره، ولی من میترسم اوضاع داره خراب میشه. چرا؟ ترسم که نباشد اندیشه آمرزش و پروای ثوابت. ما داریم وقتی که بری نیکویی بکنی، به کسی احسان بکنی، کار نیک بکنی، بابت این کار نیک گناهانت بخشیده میشن، آمرزیده میشی. میگه حالا من به کنار، اصلا عشق و عاشقی من و تو به کنار، تو چرا نمی حال منو بپرسی؟ خراب اوضاع انقدر دیگه سنگ دل شدی، من فکر کنم اون دنیات هم یادت رفته دیگه. این پاداش اخروی این حال پرسیدن و جویا شدن حال منم فکر کنم دیگه یادت رفته. خیلی اوضاع خرابه در وجودت، میل به ثواب کردن هم از بین رفته و من میترسم که این اتفاق داره برات میفته. جای دیگه در بیت دیگه توی غزل دیگه میگه به سامانم نمیپرسی نمیدانم چه سرداری، به درمانم نمیکوشی نمیدانی مگر دردم. در بیت چهارم حافظ مجددا نبوغش رو به رخ میکشه، یک ترکیبی استفاده کرده اصلا جذاب. میگه راه دل عشاق زد آن چشم خماری، پیداست از این شیوه که مست است شرابت. این راه دل عشاق زد یعنی میان مسیر دل عشاق راهزنی کرد، دل عشاق رو ربود و از آن خودش کرد، شیفته خودش کرد، برد. این چشم خماری یک ترکیب اضافه وصفی است. حالا من ورود نمی کنم به جزئیاتش، شاید یه روز راجع به آرایه‌های ادبی اینجور ترکیبا صحبت کردم باهاتون، ولی الان یه مقدار حوصله سربر ممکنه بشه براتون، بنابراین کلی عرض میکنم. چشم خماری یعنی چشم خمارین، چشمی که خمارگون است. دیدید کسی شراب که میخوره این چشمان شهلا میشه. مخصوصا این توی ادبیات ما بسیار استفاده میشه، همیشه توی ادبیات عاشقانه ما. چشم معشوق خمار، شهلاست، قشنگ، فتنه انگیز، زیباست. و چشم عاشق بیخواب، اشکبار، خونینه، پر از غم، اشک میریزه. این تبادل همیشه بینشون هست و این تقابل. اینجا هم داره میگه چشم تو خماریه، یعنی خمار نیست، عین چشم ای خماره. این معنیش چیه؟ یعنی چشم تو حالت سرخوشی و مستی داره بدون اینکه شراب بخوری، بدون اینکه شراب بنوشی، این حالت رو داری. انقدر لول زیبایی این چشمان بالا هست. این شرابت پیداست از این شیوه که مست است شرابت. اینجا شراب
به معنای خود شراب انگوری نیست. شراب تو اینجا کنایه از چشمان معشوق هست. حالا چی میگه؟ معنی بیت اینه که این چشمهای خمارین تو دل عاشقان رو به گونه‌ای برداشته، با خودش برده و راهزنی کرده. انگار این چشمای مست تو شراب انگوری دارن. انگار که دارن. چرا؟ چون تو شراب نخورده چشمات انقدر زیباست. متوجه عرض من شدید؟ برای همین میگه چشم خماری، نمیگه چشم خمار، چون بدون خوردن باده این چشما سرمست و زیباست. جای دیگه میگه من از چشم توی ساقی خراب افتادم، لکن بلایی که از حبیب آید هزارش مرحبا گفتی. در بیت بعدی که شیطنت میکنه و تأیید هم میکنه که این رفتار معشوق رفتاریه که در قامت معشوق هست. میگه تیری که زدی بر دلم از غمزه خطا رفت، تا باز چه اندیشه کند رأی ثوابت. غمزه که اشاره به چشم و ابرو داره، این بر هم زدن مژگان، این پلک به هم زدن و با ناز و کرشمه پلک به هم زدن رو بهش میگن غمزه. و از توی اشعار ما از تیر مژگان هم بیان میکننش که تو با این ناز و کرشمه‌ای که میکنی، این شکلی پلک میزنی، انگار با این کمان ابروات، با این تیر و کمان ابروات مژگات رو شلیک میکنی به قلب عاشق. خطا رفت هم که تیری که زدی بر دلم از غمزه خطا رفت، یعنی اشتباه، خطا رفت، درست نخورد اونجایی که باید میخورد. و رای یا رای به معنای نظر و تصمیم هست. رای بخونید صحیح تر هست. ثواب هم اینجا برای همین گفتم اونجا سه نقطه بود، اینجا صاد هست. این ثواب به معنای درست هست، یعنی تأیید میکنه که کار ثواب و درستی داری میکنی. داره میگه این تیری که تو با این کمان ابروات، تو این تیر مژگانت رها کردی به سمت قلب من، به هدف کشتن من زدی، خطا رفت. من هنوز زندم. خطا کردی، خطا زدی. به اندیشه این زدی که به قلب من بشینه. احتمالاً منو زخمم کرده ولی هنوز نمردم، هنوز سر پام. خطا رفت. تا باز چه اندیشه کند رأی ثوابت. این خیلی مهمه. رأی ثوابت یا رای ثوابت یعنی اندیشت درست بوده. این که تو میخواستی به قصد جون من این تیر غمزه رو رها بکنی، قصد درست بوده. حالا ببینیم مسیر بعدی چیه، چی تو سرته، هدف بعدی، پلن بعدی چیه، قدم بعدی چیه که میخوای برداری. ببینید خیلی مهم هست. معشوق از نظر عاشق، معشوق هر اندیشه‌ای که در سر داشته باشه، هر تصمیمی بگیره، اون درسته. مثلا خود عاشق آرزوش اینه که به تیر غمزه معشوق کشته بشه، جان بده دیگه، خودش رو فدای معشوق بکنه. بنابراین معتقد هست که عاشق همیشه معتقد هست رای و رأی معشوق همیشه صحیح هست. هر تصمیمی که بگیره صحیح هست. در همین رابطه دقیقاً یک بیت واضح داره حافظ، میگه خونم بریز و از غم عشقم خلاص کن، منت پذیر غمزه خنجرگزارمت. این اصلا منتش رو سر منه، این غمزه رو رها بکنی، خنجر بکنه توی دل من رو فدای تو بکنه. در بیت بعدی میگه هر ناله و فریاد که کردم نشنیدی، پیداست نگارا که بلند است جنابت. خیلی قشنگ. این جناب به معنای جنابت یعنی بارگاه تو، آستان تو، درگاه تو. داره میگه هر چقدر من ناله کردم، آه و ناله کردم، تو نشنیدی. یعنی اینه که شما بری بالای برج وایسی، کسی اون پایین سر و صدا بکنه، نمیشنوی که. ارتفاعت بالاست، درگاهت بالاست امروزیش. این داره میگه من انقدر ناله کردم، هیچ کدومش به گوش تو نرسید. نشون میده که تو دور از دسترس منی و درگاه تو بسیار بالاتر از اون جاییه که ناله های من به گوش تو برسه. باز هم منو یاد یه غزلی از وحشی بافقی میندازه که میگفت دلتنگم و با هیچ کسم میل سخن نیست، کس در همه آفاق به دلتنگی من نیست. بسیار ستمکار و بسی عهد شکن هست، اما به ستمکاری آن عهد شکن نیست. این هرچی ناله میکنم این ستمگره به گوشش نمیره که نمیره. بیت بعدی که مجددا نخبگی کرده حافظ و همون بیتیه که عرض کردم بهتون، اگر این بیت
خارج از این غزل سروده میشد، یعنی داخل این مجموعه نبود، میشد ازش برداشت عارفانه کرد که حالا عرض میکنم چه برداشتی میشد کرد. ولی وقتی داخل این غزل با این مضامین اومده، خب مسلما نمیشه ازش برداشت عارفانه کرد. میگه دور است سر آب از این بادیه هشدار، تا غول بیابان نفریبد به سرابت. سر آب یعنی سر چشمه، سر چشمه آب. اینجا منظور همون سرمنزل معشوق و محبوبش هست. بادیه هم که یعنی صحرا و بیابان، که اینجا منظورش بیابان عاشقیه. و غول بیابان هم که یک بیابان عظیم توهمزا، منظورش خیلی بزرگ بوده، غولمنش بوده. سراب هم که خب مشخص. معنی بیت خیلی جذابه. داره با خودش صحبت میکنه. میگه تو این بیابان عاشقی که ما هستیم، سر به کوه و بیابان عاشقی گذاشتیم، چشمه آب، سر آب خیلی دوره، در دسترس ما نیست. دور است سر آب از این بادیه هشدار. حواستو جمع کن، حواستو جمع بکن که این بیابون به این وسعت و این مشکلاتش باعث نشه که تو به هوای آب سراب ببینی و عملا از اون دور باعث گمراهی و انحراف در این مسیر عشق و عاشقی بشه و نتونی بری و به سرچشمه دسترسی پیدا بکنی. ولی نخبگی حافظ در همین جاست. سر آب و سراب تقریباً یک مدل نوشته میشن، دقیقاً یک مدل نوشته میشن و آهنگ یک مدلی هم دارن، ولی معنیشون دقیقاً در تضاد همه. سر آب یعنی سرچشمه، سراب هم که خب معناش مشخص. فوق‌العاده است، فوق‌العاده است این بیت. اگر خارج از این غزل بود میشد از این یک تعبیر عارفانه هم داشت، اینکه بگی سرمنزل محبوب خیلی دوره، در دسترس نیست، به این سادگی نمیشه بهش رسید و این بیابان عاشقی به سمت خداوند هم خیلی خطر داره، هزار و یک خطر داره. منیت داره، خودخواهی داره، جاه داره، مقام داره، مادیات داره، خودخواهی داره، خودبینی داره. نه یه وقت اینا مثل سراب میمونن و نباشه اینو یه حواستو پرت بکنن، به سر آب نرسی، به سرچشمه منزل مقصود نرسی. این تعریفی است که میشه ازش هم در حقیقت عارفانه برداشت کرد، اما اگر داخل این غزل نمی بود. در بیت بعدی میگه تا در ره پیری به چه آیین رویه دل، باری به غلط صرف شد ایام شبابت. شباب به معنای جوانی هست، شبابت یعنی جوانیت. داره به خودش میگه، داره با دل خودش صحبت میکنه. این جوانیت باری به غلط صرف شد ایام شبابت. این به هر حال دیگه ایام جوانیت که به غلط و بیهودگی و بی‌حاصلی تلف شد. ببینیم دوران پیری رو قراره چه جوری بگذرونی. اگه از جوونیه تجربه کسب کردی برای این پیریه که مسیر عشق رو انتخاب بکنی، به خاطر اینکه ما تمام تصمیماتمون یا از سر عشق یا از سر ترس دیگه، یعنی میترسیم از سر ترس یه موضوع کاری رو انجام میدیم یا از سر عشق. حالا این عشق میتونه از عقلانیت هم ریشه داشته باشه، ولی مقوله همینه. اینم داره میگه ایام جوانیت رو از ترس اینکه قضاوت بشی، نمیدونم بدنام بشی، ننگ بهت ببندن، که خب سپری کردی بیهوده. ببینیم حالا تا در ره پیری به چه آیین رویه دل. ببینیم سر پیری از این ترسی که در جوانیت داشتی یه بهره‌ای بردی، یه تجربه‌ای کسب کردی که الان مسیر عشق رو در حقیقت پیش بگیری یا نه. و میرسیم به ابیات آخر، دو بیت آخر که اتفاقا از همین ابیات یه سری‌ها برداشت کردن که ممکنه این رو به شاه شجاع در حقیقت سروده باشه، تقدیم کرده باشه یا تورانشاه، در صورتی که من الان عرض میکنم خدمتون که چرا این گونه نیست، چون از کلمه قصر استفاده کردم. میگه ای قصر دل افروز که منزلگه انسی، یارب مکن آفت ایام خرابت. انس به معنای دوستی و نزدیکی هست. منزلگه حسن هم که یک محفل دوستانه است که توش معاشقه ممکنه رخ بده و روشنه. وقتی که همچین مکانی رو شما داشته باشی برات مثل یک قصر میموندی. بسیار این رو شنیدید توی تفسیرهایی که میکنن، این که آدم اگر عاشق باشه اصلا به مادیات توجه نمیکنه، توی یک منزل یک کلبه درویشی هم باشه براش مثل یک قصر میمونه اگر با معشوق باشه. بنابراین قطعا یه همچین جایی که محفل انس او با
معشوقش هست مثل قصر میمونه براش، حتی اگه یک کلبه خالی درویشی باشه. و مکناد هم یعنی نکند، آفت ایام هم که یعنی گزند و بلای روزگار. میگه این قصر دل افروز که منزلگه انسی، یارب مکناد آفت ایام خرابت. داره میگه که این قصری که من محل انس و الفت من با معشوق من بودی و امیدوارم که باز هم باشی. قاعدتا داره راجع به منزل میگه که خاطرات معاشقای زیادی رو با معشوقش داشته. میگه الهی آباد بمونی و از آفت و بلا و گزند روزگار در امان باشی. اتفاقی برات نیفته، چون معتقد معشوق مجددا هم به این قصر بر میگرده. و در بیت آخر که میگه حافظ نه غلامی است که از خواجه گریزد، صلحی کن و بازآ که خرابم ز عتابت. اینجا استیصالش رو هم نشون میده، ناتوانی و حال نامساعدش رو هم نشون میده. خواجه به معنای سرور هست ولی نعمت، معنای اصیلش سرور هست. و عتاب به معنای ملامت و سرزنش هست. میگن کسی عتاب میکنه، این داره ملامت میکنه، سرزنش میکنه کسی رو. حتی بار خشم هم داره عتاب، صرفا ملامت کردن و سرزنش کردن خالی نیست. ملامت کردن به همراه خشم هست، یعنی یک لول سنگین تر است. یا حافظ نه غلامی است که از خواجه گریزد. میگه من حافظ از اون بنده هایی نیستم که یادم بره سرورم ولی نعمت منه. چه نعمتی ازش دارم؟ نعمت عشق رو داره دیگه. وقتی معشوق رو داره خطاب قرار میده، معشوق بهش چی داده؟ معشوق باعث شده که او از این خلوص عشق خودش به معنای حقیقی عشق برسه. بنابراین این نعمت پیدا کردن و حس کردن عشق رو به واسطه کی پیدا کرده؟ به واسطه معشوقش دیگه. حالا او میخواد این رو عاشق خود بدونه یا ندونه، اهمیتی نداره، اینکه او رو معشوق خودش میدونه. بنابراین این عشق رو کی باعث شده که این حس بکنه؟ معشوقش. پس بهش نعمت داده عملا. داره میگه من از اون بنده‌ای نیستم که یادم بره ولی نعمت من تو هستی. چه کردی برا من؟ تو معشوق من هستی. چرا؟ یعنی من با یه خشم تو از این درگاه نمیرم و از اون بنده ها نیستم، تو رو رها نمی کنم. صلحی کن و بازآ که خرابم ز عتابت. میگه من آدمی نیستم که از درگاه تو به این سادگی برم، ولی تو هم بیا با من صلح بکن و روی خوب به من، روی مهربان نشون بده، روی لطف من نشون بده که از عتاب و اون ملامت و سرزنش خشمگینانه‌ای که من رو کردی و از اون خشم و عصبانیتت و از این هجرانی که بین ما افتاده خیلی آزرده خاطرم و حالم خوب نیست، خیلی حالم خرابه. میگه خرابم ز عتابت. جایی میگه یک بیت بسیار زیبا داره: زانجا که رسم و عادت عاشق کشی توست، با دشمنان قدح کش و با ما عتاب کن. مثل که تو رسمت عاشق کشیه، فقط با عاشقت این رفتار رو میکنی، ولی با دشمنان میشینی شراب هم مینوشی، قدح میکشی، ولی به ما عتاب میکنی، ما رو با خشم سرزنش میکنی. اینم زندگی ماست. بریم برگردیم جملات آخر عرض کنم. خب امیدوارم که از این غزل جذاب هم لذت برده باشید. ممنون از اینکه ما رو میبینید و همواره پیگیری میکنید. یک نکته که من خیلی واجب هست عرض بکنم خدمتتون، ممنون از اون دسته از عزیزانی که توی پیپل به ما همیاریشون رو رسوندن. خیلی به ما کمک میکنه حقیقتا و دست تک تکتون رو میبوسم. ممنونم بابت این ماجرا. فقط یک نکته ای که هست، لطف بفرمایید به هیچ عنوان وقتی که در پیپل همیاری رو به دست ما میرسونید از کلمات فارسی در بخش مسیجش استفاده نکنید، یعنی پیام فارسی نفرستید، به خاطر اینکه خب به خاطر تحریمایی که ما داریم پیپل به این موضوع حساس است و درجا حساب پیپل مجموعه پرژن پویتری رو میبنده. الان دوچار این مشکل شدیم و البته داریم بازش میکنیم، مشکل نیست و فکر کنم تا 2-3 روز آینده حل بشه این موضوع، خلالی در امورات شما ایجاد نمیکنه. ممنون از اینکه همراه من بودید و این پست رو هم دیدید. امیدوارم لذت برده باشید. حقیقتا حافظ نمیشه اصلا غزلشو خوند و لذت نبرد، به خاطر اینکه حقیقتا نخبه بود. بگذاریم. اگر دارید من رو از یوتیوب میبینید، هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید، لطفاً همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و زنگوله کنارش رو بزنید که از بقیه پست ها جا نمونید. همینطور در اینستاگرام، اگر در اینستاگرام من رو میبینید و هنوز ما رو فالو نکردید، حتما
پیج رو فالو بکنید. اینجا پست‌های جزایی براتون در نظر گرفتیم. حتی اگر در یوتیوب هستید و در اینستاگرام نیستید، حتما لینکش داخل دیسکریپشن هست، جوین بشید و لذت ببرید. و بقیه شبکه‌های اجتماعی من که همیشه لینکش رو براتون گذاشتم، مخصوصا توییتر که جدیداً راه اندازیش کردیم. و اگر قصد همیاری با مجموعه پرژن پوئتری رو دارید، اگر داخل ایران هستید از لینک آیدی پی و اگر خارج از ایران هستید از لینک پیپل مجموعه پرژن پوئتری استفاده بفرمایید و همیاریتون رو به ما برسونید که ما کمک می‌کنه در بهبود کیفیت این پست‌ها. توی پست بعدی که از فردوسی هست هم می‌بینمتون. امیدوارم که حال روزگار خوشی داشته باشید. به سلامت.